تا حالا خود مومیایی شنیدین؟ یعنی یه نفر با دست خودش رو مومیایی کنه. نکته اینجاست که این یه داستان عجیب نیست. واقعا اتفاق می افتاده. یکی از مرموزترین و تاریکترین رازهای تاریخه. تا آخر این ویدیو همراه هم باش. این داستان نمیذاره که شب راحت بخوابی. در بین برخی از قبایل جنگجو اولین قطره‌های خون دشمن شکست خورده یه نوع جوهره قدرت به حساب می اومد و باید نوشیده می شد. این کار نه صرفاً یه رفتار خشونت‌آمیز بلکه یه آینه پیچیده روانی بود که پیوندی بین جسم و روح و پیروزی ایجاد می کرد. جنگجوها باور داشتن که شجاعت، سرسختی و حتی حافظه جنگی دشمن از طریق خون منتقل میشه و این انتقال اونها رو شکست ناپذیر میکنه. این سنت معمولاً در میدان نبرد انجام نمیشد و در یک فضای آیینی و تحت نظارت بزرگان قبیله اتفاق میافتاد. این عمل نشون میده که انسان باستان چطور بین قدرت فیزیکی و نیروی ماورایی مرزی قائل نبود و هر دو رو از یه منبع میدونست. باستان شناسان این رفتار رو بیشتر یه نوع تقویت روحی میدونن تا یه عمل خشن و قابل تقلید. در فرهنگ‌هایی مثل تبتی‌ها و کلت‌ها جمجمه انسان یه شیء مقدس بود، نه یه ابزار ترس. از اون جام‌هایی ساخته میشد که توی مراسم مذهبی و دعاهای مهم ازش استفاده میشد و باور داشتن که روح فرد توی اون ظرف باقی مونده و استفاده از اون ظرف نوعی تماس با دنیای ارواحه. این جام‌ها متعلق به افراد مهم، رهبران یا دشمنانی بود که شکستشون نشانه پیروزی بزرگ بود. برای این جوامع مرگ پایان نبود، دری بود به جهان ناشناخته. ساخت جام از جمجمه بخشی از فلسفه‌ای بزرگتر بود که مرگ رو یه مرحله مقدس میدونست، نه یه رخداد تأسف‌بار. همین نگاه باعث شد که این سنت امروز به یکی از جنجالی ترین موضوعات مردم شناسی تبدیل بشه. در برخی پادشاهی‌های باستانی از میان رودان تا چین، قدرت پادشاه چنان مطلق بود که حتی توی مرگ هم نباید تنها میموند. همراهان، نگهبانان و برخی از نزدیکانش انتخاب می شدن تا توی دنیای دیگه هم در خدمتش باشن. این سنت در ظاهر ترسناکه، اما در ریشه نشانگر اعتقاد عمیق به زندگی پس از مرگ. برای مردم اون زمان مرگ انتقال بود و ساختار اجتماعی حتی اون طرف هم باید پابرجا میموند. مقبره‌های بزرگ و اتاق‌های پر از اشیاء قیمتی نتیجه همین باور بود. این مراسم معمولاً با آیین‌های طولانی انجام می‌شد تا انتقال روح پادشاه بدون اختلال صورت بگیره و باستانشناسا امروزه این تدفین‌ها رو منابع مهمی برای فهم قدرت، مذهب و طبقه اجتماعی در باستان می‌دونن. وایکینگ‌ها به مرگی با شکوه باور داشتن، مرگی که با روشن شدن آتیش روی کشتی و دودهایی که به آسمون میرفت شروع میشد و همراه متوفا اشیاء مهم، حیوانات و نمادهایی قرار می گرفت که به نظر اونها برای زندگی پس از مرگ لازم بود. این صحنه که امروز در فیلم‌ها اغراق شده دیده میشه در واقع ترکیبی از احترام، ترس و باور به دنیای پس از مرگ بود. قرار دادن حیوانات یا وسایل جنگی یه نوع رمزگذاری روحانی برای سفر مرگ بود و شعله‌ها، آتش و صدای امواج همه بخشی از این آیین گذر به جهان دیگه بودن. این سنت نشانه‌ای از رابطه عمیق وایکینگ‌ها با مرگ، قدرت و نمادگراییه. در فرهنگ نازکا، سر انسان یه وسیله ارتباطی با نیروهای ماورایی محسوب میشد و سرهای جدا شده معمولاً از افراد خاص، دشمنان مهم یا شخصیت‌های مذهبی بودند. بستن دهان و گاهی چشم‌ها نمادی بود برای اینکه روح آرام بگیره و نتونه از جسم فراتر بره. این سرها در جشن‌ها، جنگ‌ها و مراسم باروری استفاده می‌شدند و نقش مهمی در ساختار مذهبی این قوم داشتند.
برخلاف برداشت‌های مدرن، این رفتار برای نازکاها نشانه ترس نبود، نشان دهنده اعتقاد به چرخه زندگی و مرگ و قدرت روح بود. این سرهای آیینی همچنان یکی از رمزآمیزترین یافته‌های باستانشناسی در آمریکای جنوبی هستند. یانومامی‌ها یکی از معدود اقوامی هستند که باور داشتن خانواده حتی با فروپاشیدن جسم هم باید یک پارچه بمونه. اونا استخوان‌های فرد درگذشته رو میسوزوندن، پودر میکردن و همراه غذا مصرف میکردن تا روحش دوباره توی خانواده ادغام بشه. با اینکه این سنت برای انسان امروزی عجیبه، اما برای اونها نهایت احترام بود. هیچ کس در این فرآیند زیان نمیدید و هدف تنها حفظ پیوند عاطفی و معنوی بود. در تمدن‌های کهن مثل آشور و بخش‌هایی از ایران، فلز داغ نقشه داور الهی داشت. باور بر این بود که فرد گناهکار یا بیگناه در برابر آزمونی قرار میگیره که نتیجهش نشون دهنده قضاوت آسمانه. هرچند روایت‌های اغراق شده فراوانن، اما بخش قابل اعتماد نشون میده که این آیین بیشتر جنبه نمادین داشته تا خشونت‌آمیز. فلز داغ نشانه ای از قدرت عدالت و خشم خدایان بود. مایاها باور داشتن که آب هدیه‌ای مستقیم از خدایانه و اگر باران نمیبارید باید با آسمان گفتگو میکردن. کودکان یا افراد برگزیده‌ای که ویژگی‌های مقدس داشتن برای مراسم انتخاب می‌شدن. این آیین پیچیده شامل آماده سازی طولانی، دعاهای ویژه و انتقال فرد به یک مکان مقدس بود. نگاه امروز ما به این مراسم به جای تمرکز روی خشونت بر معناشناسی دینی و فهم مذهب مایاهاست. ترپنیشن یکی از قدیمی ترین اشکال جراحیه که توی تمدن‌های مختلف انجام میشد. پزشکا با حداقل ابزار بخشی از استخوان جمجمه رو برمی‌داشتن تا فشار کم بشه یا ارواح بد خارج بشن. نکته حیرت انگیز اینه که شواهد ترمیم استخوان نشون میده بسیاری از بیماران این عمل رو زنده پشت سر میذاشتن. این کار ترکیبی از تجربه، شهود و درک ابتدایی از فیزیولوژی بود. این سنت نشون میده انسان باستان با وجود محدودیت‌ها چه جسارت علمی قابل توجهی داشته و این آیین یکی از نقاط برجسته تاریخ پزشکیه. در ژاپن باستان برخی جنگجویان برای نشان دادن وفاداری مطلق بخشی از زبانشون رو در آیینی تشریفاتی تقدیم ارباباشون میکردن. این رفتار از جنس خشونت نبود، نماد سکوت، اطاعت و تعهد غیر قابل شکستن بود و جنگجو میگفت که از این لحظه عمل من سخن میگه، نه زبانم. این عمل اینقدر جدی بود که تنها جنگجویان واقعی توان انجامش رو داشتن. توی برخی از مناطق هند باستان باور بر این بود که عشق و تعهد زن نسبت به همسر باید حتی توی مرگ هم ادامه پیدا کنه. زن با ورود به آتشی نمادین همراه شوهر از دست رفته‌اش سفر میکرد تا در جهان دیگه کنارش باشه. این سنت در نسخه‌های تاریخیش پیچیده‌تر از روایت‌های افراطی امروزه و بیشتر هم جنبه نمادین و معنوی داشته. بسیاری از زنان اون رو افتخار میدونستن و بعدها این سنت به علت سوء استفاده های اجتماعی لغو شد. سوکوشین بوتسو یکی از افراطی ترین و رازآلودترین آیین‌های بوداییه. راهبایی که باور داشتن رستگاری نه در تناسخ آینده بلکه در همین بدن فعلی امکان پذیره. برای رسیدن به این مرحله سالها رژیم‌های سخت می‌گرفتن تا چربی و رطوبت بدنشون کامل از بین بره و در دوره‌های 1000 روزه گاهی نزدیک به 11 سال توی کوهستان‌ها منزوی می‌شدن. بعد از این دوره ریاضت راهب نوشیدنی‌های گیاهی آمیخته با سم کم می‌نوشید تا بدنش در برابر پوسیدگی مقاوم بشه. بعد توی یه اتاق بسته و در حالت مدیتیشن قرار می‌گرفت و تنها از طریق لوله باریک نفس می‌کشید تا آروم آروم از جهان بگذره.
3 سال و 3 ماه بعد پیروانش اون رو بیرون می آوردن و اگه بدنش سالم مونده بود بهش می گفتن سوکوشینبوتسو و با لباس روحانیت در معبد قرارش می دادن، چون باور داشتن که اون هنوز در مدیتیشنی عمیق فرو رفته. تا امروز تنها 21 نمونه از این راهبا توی ژاپن باقی مونده و چند مورد هم در اسناد چین ثبت شده. جهان باستان پر از سنت‌هایی بود که مرز بین زندگی و مرگ، قدرت و ایمان و انسان و ناشناخته رو در هم می شکست. اما در بین همه اونها هیچ کدوم به اندازه سوکوشینبوتسو تاریک و پیچیده و رازآلود نیست. آیینی که هنوز هم یکی از مبهمترین پرونده های تاریخه. ممنونم که این ویدیو رو تماشا کردید. لطفاً نظراتتون رو برام کامنت کنید و ازتون میخوام ویدیوهای قبلی کانال رو حتما تماشا کنید. ممنونم از نگاهتون.